سلام بچه ها، حالا احوالتون چطوره؟ بچه ها، یه موردی که خیلی تو دایرکت میان ازم سوال میپرسین راجع به ریموو درمانی، اینکه ریموو درمانی چیه؟ به هر ریموو درمانی میگیم یا اینکه نه ریموو درمانی متریال و مواد خاصی داره. خواستم بهتون بگم که ریموو درمانی درسته که ما کلا ریموو رو به عنوان یه درمان قبول داریم. چرا؟ چون میایم رنگ رو ساکشن میکنیم. وقتی رنگ ساکشن میشه، علاوه بر این که حالا اون کار ریموو و برداشته شدن رنگ از لایه‌های پوست انجام میشه، میایم فولیکول های مو رو از رنگ آزاد میکنیم و باعث میشه که دوباره رشد مجدد مو داشته باشه. به این خاطر میگیم ریموو درمانی. ولی ریموو درمانی که من ازش صحبت میکنم توی پیجم و مواردی که توی پیج گذاشتم به واسطه این امر نیست، به واسطه مواد و متریالی که استفاده میکنم اسمش ریموو درمانیه.